درود دوستان گرامی، برای تهیه این مدل لباس که برای لباسهای شب، برای کراپ ها و همچنین برای لباسهای مجلسی خیلی مناسبه، نیاز به الگوی بالاترین قسمت جلو به این شکل که میبینید و الگوی بالاترین قسمت پشت، همچنین الگوی آستین به طور کامل داریم. از کمر بالاتنه را از هم جدا میکنیم. برای الگوی آستین هم که الگو به طور کامله، از این قسمت خط وسط آستین از هم اینو جدا میکنیم. قسمت جلو رو برای این الگو لازم داریم و قسمت پشت رو برای الگوی پشت ازش استفاده میکنیم. به این شکلی که میبینید این دوتا را روی هم قرار میدیم. به میزان دلخواه حلقه گردن رو گشاد میکنیم و اینو امتداد میدیم روی حلقه گردن تا این قسمت روی آستین، اینو به این شکل امتداد میدیم. حلقه آستین رو هم به میزان دلخواه هر چقدر میخوایم این قسمت سرشانه روی مدل برای ما باقی بمونه وصل میکنیم روی این قسمت حلقه که این قسمت رو دورریز میکنیم. از این قسمت بازو به اندازه‌ای که میخوایم این قسمت روی بازو پهنا داشته باشه علامت گذاری میکنیم. 8 تا 10 سانتی متر میتونین در نظر بگیرین و این نقطه رو وصل میکنیم روی پنس کنفرماسیونی که اینجا داشتیم. این قسمت دورریزه، این قسمت هم قیچی میشه. این خط رو باز میکنم تا روی نوک پنس کنفرماسیون دیگه این قسمت آستین رو لازم نداریم. این قسمت که اضافه شد برای اون مدلی که روی لباس داریم و این پنس رو میبندیم. موقعی که پنس کنفرماسیون این طرف رو ببندیم، این پنس منتقل شد به این قسمت. این پنس رو هم میبندم. موقعی که این پنس رو میبندم ببینید اوازمان اینجا بزرگتر شد. این پنس رو هم میبندم و این پنس کنفرماسیونی هم که اینجا دارم رو خالی میکنم. به این شکل این پنس منتقل شد به اینجا. موقعی که الگوی قسمت جلو رو میذاریم روی پارچه باید به این مسئله دقت بکنیم که ما که داریم به اضافه این فضایی که اینجا داریم ما پارچه نیاز داریم، چون این قسمت به این شکلی که میبینید برمیگرده. این قسمت هم که به همون حالتی که در اول داشت اینم قیچی میشه. پیلی که در اینجا درست میشه باعث میشه که این قسمت حالت آویزانی روی لباس داشته باشه و روی پارچه موقعی که این پنس هم بسته میشه زیبای این الگو روی این قسمتیه که اینجا آویزان میشه روی لباس به واسطه انتقال پنسی که انجام دادیم. این شد قسمت جلو. برای قسمت پشت هم همین کار رو میکنیم. از کمر به پایین اینو جدا میکنیم. قسمت پشت رو باید طوری طراحی کنم که در این قسمت با هم مشترک باشن. یعنی این روی الگوی منه، ببینید برمیگردانم به این شکل، سرشانه روی سرشانه که منطبق بشه به این شکل میشه. یعنی باید اینجا رو من طراحی بکنم که در واقع اگه برگردانم میشه این طرف. کار طراحی رو باید روی این طرف انجام بدم. آستین رو روی قسمت بالاتنه قرار میدم. مثل همون الگوی قبلی حلقه گردن 2 سانتی متر گشاد میشه. حلقه آستین هم 3 سانتی متر. به همان میزانی که روی الگوی جلو این کار رو انجام دادم، همین کار رو برای قسمت پشت هم تکرار میکنم که سرشانه جلو و پشت اندازه هم بشه. از این قسمت هم هر میزانی که برای قسمت جلو پایین اومده بودم، یعنی از این گوشه سرشانه، دوباره از اینجا هم همون مقدار پایین میام و این قسمت رو دوباره طراحی میکنم. خط این قسمت رو هم میکشم.
هر میزانی که اینجا دارم به همان میزان اینجا علامت گذاری میکنم و وصل میکنم روی این نوک پنسی که اینجا دارم. بهتره که اینجا هلالی مختصری رو به بالا داشته باشه، چون قسمت پشت اینجا این هلال رو داشته باشه، ایستایی این قسمت در پشت لباس بهتر میشه. به این شکلی که میبینید اینو طراحی میکنم تا روی این پنسی که اینجا داشتم. این قسمت دور ریزه، این قسمت هم دور ریزه. این قسمت آستین رو دیگه نمیخوایم، برمیداریم. این پنس رو باز میکنم تا انتقال بدم به این قسمت. وقتی که این پنس رو ببندم این قسمت باز میشه، یعنی این پنس منتقل شد روی این قسمت. این قسمت آستین هم که دیگه لازم نداریم و این پنس رو هم میبندیم. اینم شد قسمت پشت. برای قسمت پشت هم دقیقاً همین کار رو انجام میدیم. اینو میبندیم. حالا این حلقه آستین رو قیچی میکنم. اینم قسمت سرشانه، خطی که روی بازو داریم اینم قیچی شد و این حالتی شد که ما لازم داریم که برمیگرده و به این قسمت روی بازو و روی لباس آویزان میشه و چون پنس رو هم اینجا بستیم حالت اندامی پیدا کرد. ببینید این قسمت که روی بازو قرار میگیره اینجا به هم دوخت میخورن این دوتا. خط پهلوی این طرف با خط پهلوی این طرف، سرشانه با سرشانه و خط پهلوی این طرف هم به خط پهلوی این طرف دوخت میخوره و این قسمت که حالت آویزان داره هم در جلو هم در پشت مدل رو روش به دست میاریم. کمر به پایین رو هم این رو میبندیم، این پنس رو میبندیم، این پنس رو هم میبندیم و میتونیم این قسمت رو یک مقدار عوضمان بدیم که اینجا گشادتر بشه و میتونین از مدل های مختلف دامن هم استفاده بکنین. مثلا یه دامن کلوش به جای اینکه از این قسمت استفاده بکنین یه دامن کلوش، یه دامن فرن یا هر مدل دامنی که خودتون دوست دارین به بالاتنه وصل بکنین.